صبح شما بخیر هموطنان عزیز، دوباره خوش آمدین. تشکر از اینکه تا لحظات برنامه خودتان با ما همراه هستین و ما را بیننده هستین. ما خوشبختانه در این بخش برنامه در صبح مهمان عزیز را در کنار خود داریم. ما از این مهمان کوچک خود آغاز میکنم. هارون جان هستن در استودیو با ما و شما عزیزا و همچنان آقای اجمل حقیقی با تیم مدلینگشان که ما فکر نمیکنم دیگه اینا به معرفی نیاز داشته باشه و هیچ تو افغان نیست که نه تنها در افغانستان گشته که بیرون از افغانستان هم اینا کارهای خود را داشتن و همه گینا را میشناسن، با چهرهشان آشنایی کامل دارن. در استودیو با ما و شما عزیزا هستند با تیم مدلینگ خود. اجمل حقیقی هم نخواستین کسی بود که آمد مدلینگ را در افغانستان مروج ساخت و خواست که لباسهای افغانی و اصیل خود ما و شما را برای مردم افغانستان و برای جهانیا به معرفی بگیره. و در کنارشان بانویی که بسیار خوش لباس هستند و میخواین که بیشتر لباسای خانم ها را با ما و شما عزیزا با معرفی بگیرن، عاطفه جان فصیحی و عزیر جان جبارخیل و همچنان تیم آقای اجمل حقیقی با ما هستند. سلام، صبحتان بخیر، بسازت خوش آمدین. سلامت باشین تمنا جان. به نام یاد خدا نخست سلام عرض ادب دارم خدمت شما عزیزایی که در قسمت کمره زحمت میکشن، اتاق فرمان و دوستا، وطندارا و بخصوص سربازای ما که در گوشه و کنار افغانستان در ولایت مختلف در نبرد هستند، در جنگ هستند و به خاطر آبادی افغانستان، به خاطر راحتی ما و خودت جانای خشیرین خودان به خطر قرار دادن. انشالله که ما میشه همگام با شما هستیم و انشالله صدای شما خواهد بودیم. ممنون تان. عاطفی عزیز صبح بخیر، خوش آمدی. سلام عرض ادب خدمت شما دستان دار کاران پشت صحنه بیننده های عزیز. امیدوار هستم که صبح خوب و خوشی را آغاز کرده باشین و خرسند هستم که مهمان برنامه شما هستم. ممنون تان، زنده باشین. آقای عزیر جبارخیل شما هم خوش آمدین، صبحتان بخیر. سلامت باشین. سلام بر شما، به همکاران تکنیکی و به همانتون عزیز که مدخل خط زمین نور تماشا دارن. امیدوار هستم که حساب خوب و خوش آغاز کرده باشن. تشکر. هارون جان سلام، صبحت بخیر. هارون جان پس بعدا عسکری خود معرفی میکنن. بسیار خوب. خوب است. در مورد لباسایی که پوشیدین، طبعا که همه ما میفهمیم لباسایتان به خاطر حمایت از نیروهای امنیتی عزیز ما هستن، کسایی که خودتان هم گفتین در سنگرهای داغ با دشمن میجنگن تا اینکه ما و شما در راحتی زندگی بکنیم. هدفتان در کنار از اینکه خواستین حمایت داشته باشین از نیروهای امنیتی ما دیگه چی بوده؟ سلامت باشید تمنا جان عزیز. خب از اینکه ما نمیتونیم بریم همسنگر شویم در سنگرا با نیروهای امنیتی پلیس ما، اقلا میتونیم از طریق رسانه‌های افغانستان صدای از اونا باشیم. ما زیاد تاکید بالای ازی داشتیم زمانی که خدای نکرده تکرارا در رسانه‌های مختلف تکرار کردیم و هدف کلیم هم امی بوده، زمانی که یک سرباز دست خود یا پای خود از دست میده، چرا بعد دولت و یا حکومت وحدت ملی به او رسیدگی نمیکنه، به خانوادهش رسیدگی نمیکنه، چرا باید رسیدگی نکنه؟ اویی که به خاطر حفاظت ما رفته بود، چرا به دادش ما دوباره نرسیم؟ چرا صدایش نشیم؟ و او سربازی که جان خود در کل از دست میده، خانواده بی‌پرست میشه، بی‌سرپرست میشه، چرا دولت و حکومت به خانواده رسیدگی نکنه؟ در کل هم چه هدف داشتن که بتونیم از طریق برنامه اقلا صدایی از نیروهای امنیتی پلیس افغانستان باشیم. در کل خواستیم که این برنامه را از طریق تمام رسانه افغانستان برنامه صبحگاهی عملی بسازیم، بعد در اخیر این برنامه روی یک استیج بزرگ مورد بررسی قرار خواهد گرفت. ما جا داره سپاسگزاری بکنیم از جناب عبدالفتاح فروخ، قماندان صاحب نظم عامه که در قسمت ترتیب لباسا با ما زحمت کشیدن، جام سیخیلی صاحب و بخش تعلیم تربیه و بخش های دیگه. اجمل جان ابتدا خوب است بچه های دیگر هم بگویم بیاین بعد از صحبت ها را ادامه میدیم. حتما خودتان دیگه معرفی بکنیم نه هم میشه بیاین. خوب از سایل جان وفا با لباس های پرتردار یا با کاملا دیگه آماده نبرد هستن، از جمله نابترین مدل آماده جنگ هستن. دقیقا اینا دیگه میشه با لباس های اقوام افغانستان ظاهر شدن، ولی این بار با پوشیدن لباس های نه تنها ما خودتان بلکه همه تیمتان به شمول عاطفه جان با لباس های نظامی در رسید متفاوت. دقیقا قربان سر شما. امیر جان فصیحی، امیر جان هم با لباس هایی که بی پرتل است ولی آماده نبرد است، اینا هم دیگه در امو به جنگ یادمون نبرده که دستور میته که چی شوا و چی باید نشه، سربازای آماده باشه، آماده باشه هستن. دقیقا و فردوس جان هم آماده نبرد هستن. اینا زمانی که لباس از صبح پوشیدن تقریبا 6 صبح اینا دفتر آمده بودن. ما گفتم فردوس جان کاملا چهره امو سربازایی که در هلمند هستن و در نبرد فعلا هستن با امو چهره را کشیدن. قیس جان پویا
قلیجان پویا یک لباسی که مرتبط به یک افغانستان بزرگ میشه، مرتبط به هیچ سمت نمیشه هست. دقیقاً و خواستیم این لباس افغانی را به نماد ازی بیاریم که اقوام افغانستان همیشه در کنار نیروهای امنیتی پلیس خودن هستن. بسیار خوب، دو نفر دیگه و میرزا جانم کاملا چهره موسی سربازای را کشیدن که در نبرد هستن. واقعاً اجمل جان، همه بچه های عزیز ما وقت لباس های نظامی را بر تن میکنن، مشخص و مکمل مثل سرباز واقعی وطن معلوم بشه. دقیقاً بشمول دخترها، دختر خانم ها، دقیقاً بله. و شیراقا جان فیضی هم آماده باش هستن، کاملا آماده نبرد هستن. چون لباس ها دیگه جزئیات نداره که برای لباس های اقوام نیست که بالای دخت و دیزاین اصلا باشه، یک لباس از نظم آمه هستن که فقط نمادی از لباس های نیروهای امنیتی پلیس بتن کردیم، یعنی لباس های اردو، لباس های اسپیشال فورس، لباس های دیگه، ولی ما خواستیم نمادی را بتن بکنیم. ان شاء الله که نوبت لو لباس ها هم خاطر بشه. ان شاء الله. عاطف جان، خودت وقتی این لباس ها را بتن کردی احساسات چی بود؟ خب طبعاً لباس ها واقعا مقدس است و واقعا شجاعت میخوای لباس ها رو بپوشی. وقتی لباس ها رو پوشیدم احساس غرور میکردم، غرور افغانی که من من حیث یک سرباز ای وطن شناختم ایشون، پس باید قدر این لباس ها رو بدانم و حس خوبی دارم این که میتونم امروز خود هم قطار با برادرای احساس کنم که همیشه در خط نبرد قرار دارن و جانهای شیرین خود را به خطر مندازن. بله. تا اینکه ما و شما بتونیم به راحتی زندگی کنیم. بسیار خوب. از مالجان چطور است که از مدل کوچک ما یک چیز بشنیم و خودت هارون جان خوب میشه که قدم بزنی، خود بر ما معرفی بکنی. هارون جان خودت از این قسمت بیا و حالت تمنایت خود معرفی بگو که چی کاره هستی. قدم بزن. خوب عسکری آماده. آفرین. نام خدا. نام خدا هارون جان چکری، وزیر دفاع افغانستان. اجمل جان میشه در مورد هارون جان هم بر ما بگی؟ بیا هارون جان. هارون جان از تفکای خیلی نازنین است که تازه به گروه پیوسته و انشالله که تمنا جان را خوشخبری به تمام وطن عزیز ما میتیم که اینا اولین مدل کوچک افغانستان خواهد شد و در پلی از این میخواییم از بچه هایی از دیگه از دخترها تا حال معلوم نیست، دخترها تا حال معلوم نیست، دخترها هم انشالله که بنیانگذاری صورت خواهد گرفت. در کل میخواییم طرحهای افغانی هم با هارون جان داشته باشم، خانواده هایی که میخواییم اطفالشان تفلک هایشان خوش لباس باشه، با بله. لباس های افغانی پوشیده باشه. بعد از این هارون جان تعقیب بکنه، انشاءالله در برنامه با ما ظاهر خواهد شد و لباس های اقوام مختلف به نمایش خواهد بود. انشاءالله ما هم منتظر می باشیم. آذری عزیز، خودت بر ما بگو ای که این لباس ها را بر تن کردی چه احساس داشتی و چقدر نسبت به دیگر لباس های ملی و اصیل خود ما که بر تن می کردی خود متفاوت احساس کردی؟ خب من وقتی لباس پوشیدم بسیار احساس خوب داشتم، احساس غرور داشتم و احساس میکنم که همیشه در نبرد هستم و همراه دشمن خود میجنگم و نیروهای امنیتی همیشه از کشور خود، از مردم کشور خود دفاع کردن و ما این برنامه را برگزار کردیم که ازشان حمایت کنیم. بسیار خوب. اجمل جان، خودت یک مدال شجاعت هم به دست آوردی، ما برات تبریک میگیم. میشه بر ما بیشتر معلومات را بکنی، بگویی که سلامت باشین، از طرف کدام نهاد این مدال را به دست آوردی؟ سلامت باشین. خب تمنا جان عزیز، که ما تقریبا 1.5 ماه تبلیغات کردیم به خاطر حمایت از نیروهای امنیتی پلیس و بخاطر برنامه‌ای که امروز در برنامه شما آمدیم. بعد زمانی که وزارت داخله و بخش‌های مختلف از وزارت داخله آگاهی پیدا کردن که ما هم چه اقدامی کردیم، ابتدا جناب عبدالفتاح فروغ در اخیر یک برنامه ویژه به خاطر حمایت از ما دارند. بعد بخش کندک ریزرف وزارت امور داخله جناب نجمی صاحب قماندان کندک خواستن به پاس این ابتکاری که ما در بخش حمایت نیروهای امنیتی پلیس داشتیم یک مدال از وزارت داخله را که مدال شجاعت است و ما تقدیم بکنم. ما عکس از طریق صفحه فیسبوک نشر نکردم، به خاطر که فیسبوک پست سایم زمانی که در فیسبوک زیاد شد وقت لایک نمیگیره بو خاطر. خب تبریک باشه بر خودتان و بر همه عزیزایی که با شما یک جا هستن. عاطفه جان، خودت این لباس هایی را که بر تن کردی، طبعا که ما هم ضرورت داریم تا اینکه پلیس زن داشته باشیم، تا اینکه خود ما را راحت احساس بکنیم، خودت در مورد لباس هایی که بر تن کردی پیامت برای هموطنان عزیز ما، بخصوص برای خواهرای عزیز ما میشه داشته باشیم که چه پیام داری برای روی از عزیزایی که دوست دارن این لباس را بر تن بکنن اما کم دلهره دارن؟
خب در کل میخوایم بگیم که دلهوره و ترس کنار بگذاریم و خانم ها میتونن در امنیت ما نقش بسیار خوبی را ایفا کنن، بله. نقش خوبی داشته باشن. طبعا میفهمیم که قشر خانم ها هم درست قشر آسیب پذیر به شمار میره در این کشور، ولی اگر تابو شکنی بکنیم و قدم بگذاریم پیش بریم، مطمئنن میتونیم بسیار به پیروزی ها برسیم. خوش دارم که خانم های ما هم این لباس را برتن کنن و بتونن در خط نبرد یا پهلوی برادرای ایستاد شوند که همیشه به خاطر خوب بودن زندگی ما، آرامش زندگی ما همیشه نبرد میکنن و به گونه‌ای میخوایم روحیه بتون با این لباس برش. بسیار خوب، واقعا میتونه که خودت روحی خیلی بلند بر خواهر عزیز ما باشد. اجمل جان، خودت معمولا لباس های اصیل افغانی خود ما را که بر مردم عزیز ما به معرفی میگرفتی، طبعا که از طرف هموطن عزیز ما که در افغانستان هستن و از هموطن عزیز ما که بیرون از افغانستان هستن استقبال میشد، استقبال گرم از خودت صورت میگرفت. با این لباس هایی که بر تن کردی در کنار از اینکه مدال شجاعت را به دست آوردی، هموطن عزیز ما کامنت هایشون چی بوده، چه پیام های برای خودت داشتن؟ طبعا که بعضی ها هم هستن که میخواین دل سرد بسازن کس را. دقیقاً تمنا جان، ما قبل از این تنها به هموطن ما آگاهی داشتن که ما تنها لباس های اقوام مختلف به تن میکنیم، ولی با این برنامه خود من ثابت ساختم که حقیقی گروه صدای مردم است، صدای ملت است، صدای همدلی است و صدای همبستگی است. با این ابتکاراتی که ما داریم، ابتکار دیگه ما در راه است که میخواییم مثلا از ترافیک افغانستان در کل در چارایی ها خب ما فکر میکنم میره همه تا کاش میموندین تا وقت کمی برنامه تان را عملی میساختین. شما مطمئن باشین؟ متاسفانه در افغانستان یک چیز که خیلی زیاد هست تقلید بی جا هست. قبل از اینکه یک کس مثلا یک فیلم را داستانش را بگه بعدش ببینیم زود کرده با یک کیفیت خیلی خراب و برنامه عملی شده و هم در این قسمت که شما گفتین. خب تمنا جان ایره مطمئن باشین با او کیفیت و با او شیوی که ما میخواییم برگزار بکنیم، اگر من داستان تشریح هم بکنم کسی دیگه را انجام دادن نمیتونه. این مفکوره از کی بود که بیاین از نظامی عزیز ما شما استقبال بکنین، در کنارشان استاد باشین و خودتان را با اونا یک جا شریک بسازین؟ مفکوره خود متمنا جان، البته دوستا عاطفه جان و زهر جان دوستای دیگه هم نظر دادن بعد زمانی که طرح را شریک ساختم، ولی بعضی از دوستا بخاطر از اینکه ما کمی همین برنامه ما سیاسی نشه، رنگ و بوی سیاسی را نگیره، اونقدر رای نمیدادن، کمی چون شاید بعد از این کمی مشکلات امنیتی برای ما صورت بگیره، ولی در کل ما بهتر از اینکه جوان هستیم باید فعالیت بکنیم، نه تنها اینکه ما بیاییم یک لباس یک قوم برای ما بگیم لباس یک قوم است و بس، ولی باید در کل فعالیت هایی داشته باشیم و همیشه صدای صلح باشیم، صدای هم دیگه. این لباس هایتان مربوط نظم عامه میشه؟ این لباس ها لباس های نظم عامه است، چون نظم عامه هم مثل نیروهای دیگه همیشه در مرد است. بله. خداوند اینا را زنده داشته باشه. در کل نیروهای امنیت پلیس ما را که همیشه باور بکنین زمانی که من با او تجهیزاتی که دولت به اونا رسیدگی نمیتونه یا رسیدگی کردن نمیتونه، با او غذایی که برای اونا نمیرسه، با او مهمات که برای اونا نمیرسه، ولی باز هم شجاعت کردن و امو شجاعت افغانی خود از دست ندادن در مقابل دشمن، در می جنگن و همیشه جنگیدن. بسیار خوب. آذر جان شما بر ما بگوین که این لباس هایی را که فعلا اجمل جان خواستن با شما و تیمتان یک جا با مردم عزیز ما با معرفی دیگر میخواین که با ولایت مختلف افغانستان برین با همین لباس ها در کنار نیروهای امنیتی باشین، هم تو برنامه دارین؟ بله، ما می پلان داریم که بعد از این برنامه بریم در ولایت ها هم برای سربازا هم نیروهای امنیتی همین قسم برنامه رو برگزار کنیم. بسیار خوب، پیامتان بر هموطن عزیز ما چی است؟ خب پیام خصوص بر نیروهای امنیتی عزیز ما. خب پیام همی است، اگر ما هر از هر قوم که هستیم، پشتون، تاجیک، هزارا، باید یک دست شویم و کشور خود و فرهنگ خود روشن بتیم و به نیروهای امنیتی من پیام همی است که ما همیشه همراهشان هستیم، در هر جای همراهشان هستیم و ازشان حمایت میکنیم. زنده باشین. تشکر. عاطفه جان پیام خودت برای هموطن عزیز ما چی است؟ خب سلامت باشین. پیام تکراری هم شده، خب خواستم میگم از هر قوم و قبیله‌ای که هستیم یک افغان یاد میشیم، زیر سایه کشوری به نام افغانستان زندگی داریم، سکونت داریم، پس این کشور مال ما هست. بیاین دست به دست هم بتیم و کشور خود را آباد آبادتر بسازیم انشاءالله. از ما جان پیام شما برای هموطن عزیز ما بخصوص برای سربازای قهرمان ما چی هست؟ چی گفتید؟ سلامت باشین تمنا جان. جا دارد نخست سپاسگزاری بکنم از خودت، از رهبری تلویزیون نور، دوستا و همکارای تکنیکی،
اتاق فرمان همیشه با ما زنده باشین به همگام شما، بوده، همیشه تشکر. صدای ما را بلند کرده. بعد از تیم مدلای خود که همیشه با ما بودند، باور بکنین عاطفه فزهی ساعت 5:30 به دفتر رسید تا که بیایه و لباس به تن بکنه بله در برنامه ظاهر شوه. واقعا دشوار هست، من درک دقیقا میکنم عاطفه جان. دقیقا، چون شما خودتان دختر هستین و درک میکنین بله. از عاطفه جان و زهر جان و دوستان هم قطار دیگی هم و منتظر خوشخبری های دیگه هم باشن. خیلی برنامه های بزرگ روی کار دارین در شبان روزی و یک پیام به تمام نیروهای امنیت پلیسی است که همیشه صدای شما خواهد بودم و این برنامه اول نخواهد بود. برنامه های زیادی در قسمت حمایت از شما دارم، میخوام همیشه صدای شما را بلند بکنم، صدای شما را به گوش دولت مردا برسانم. بله. هیچ کمبودی احساس نخواهد کردین. ژوندی دوی زموش پیاوری او باثبات افغانستان یش سن افغانستان. زنده باد افغانستان، سلامت باشید. هارون جان یک سلامی بر ما میزنی؟ چون برنامه تمام شده، میخوایم که در آخر از خودت یک سلامی یک داشته قدم باشی. بزنه. یک سلامی بر ما بزن، اگر قدم میزنی یا نمیزنی. قدم بزن کوسا. قدم. هارون جان آفرین. آفرین. خب من تو قدمات طرف بسیار مقبول بیا و از این سایب دفاعی ما. نام خدا بسیار مقبول. تشکر هارون جان، تشکر بسیار ویژه از خودت از اینکه آمدی به برنامه ما و واقعا برنامه ما را مقبول ساختی. تشکر از ما جان، از خودت باکین مدلای عزیزت. سلامت باشد. از شما همتن عزیز ما هم سپاسگزار هستیم که تا آخرین لحظات برنامه خودتان با ما همراه بودین و ما را بیننده بودین. همه قسمی که در قسمت از اینا نوشته است، یا وطن یا کفن، آرزومند هستیم که ما و شما هم اما مسئولیت را که در این وطن داریم، مسئولیت خود را به درستی ادا بکنیم و باشه هر کدام ما در کنار نیروهای امنیتی خود استاد باشیم و یک سرباز جانفدا برای این وطن باشیم، چون نسبت به همه چیز، به همه ما و شما، این وطن ضرورت داره. تا دیدار بعد، خدا نگهدار.